दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सर कर गई है حالا تو چته؟ برای چی خوشحال نیستی؟ مگه نمیخواستی که تابش باهات ازدواج کنه؟ آره، هدف من همین بود، ولی نمیدونم چرا اصلا خوشحال نیستم. با اینکه میدونم الان باید خیلی خوشحال باشم. بالاخره دارم به هدف زندگی میرسم. بالاخره قراره به عشقم برسم. اما اصلا خوشحال نیستم. نمیدونم چرا انقدر همه چی به نظرم عجیبه. با اینکه خودم میخواستم که تابش فائزه رو ترک کنه، وقتی هم که اصلش رو شناختم حتی ازش بیشترم متنفر شدم. ولی نمیدونم چرا الان خوشحال نیستم. تو همین الانم ازش متنفری، ولی دلت یه جوری شده، چون اون چیزی که سر اون اومده دقیقاً همونیه که سر خودت هم اومد. شوهر خودت هم همون حرفا رو بهت زد. الانم خودتو گذاشتی جاشو داری فکر میکنی. تو رابطه ما اون لج نکرده بود، من لج کردم. دعواهامون همیشه به خاطر من بود، ولی نمیتونم تحمل کنم. میخوام مسعود برام وقت بذاره، کنار من باشه، ولی مگه به جز کار فرصت دیگه ای داشت؟ من علاقه‌ای به شنیدن داستان تو ندارم. خودم خیلی چیزا دارم که باید بهشون فکر کنم. حالا با تابش ازدواج میکنی؟ داری چی کار میکنی طاهره؟ لباس عروسی مادر آوردم. میدم که سارا فردا بپوشه. فردا چه خبره؟ قراره با تابش عروسی کنی. تو عقلت سر جاشه طاهره؟ آره؟ چرا عقلم سر جاش نباشه ها؟ با عاقدم حرف زدم. ببین طاهره، برای ازدواج دوم تابش حتما باید از فائزه اجازه بگیریم. ما نیازی به اجازه فائزه نداریم. اگه لازم باشه میگیریم، اگرم اجازه نده پسرم طلاقشو میده. ببین طاهره، ممکنه تابش تو عصبانیت این تصمیم رو گرفته ها؟ اولین آدمیه که تو عصبانیت تصمیم عاقلانه گرفته. فکر کنم تو حواست سر جاش نیست طاهره. شاهالم، اگه حواسم سر جاش نیست بذار سر جاش نباشه. خیلی خوب. اینجا چه خبره؟ از اینجا برو. من هیچ جا نمیرم. به هم بگو اینا یعنی چی؟ تصمیممو گرفتم. تصمیمتو گرفتی؟ تصمیمت اینه؟ عشقت اینه؟ دنبال فرصت بودی فائزه رو کنار بذاری؟ خودت خوب میدونی که من چقدر دوستش دارم الینا. تو دوستش داری؟ این دوست داشتن نیست. کار اسما با شهریار یعنی دوست داشتن، چون میدونست برای یکی دیگه شده و داشت اذیت میشد خودش آروم و بی صدا رفت کنار. دوست داشتن علاقه شاه سلیمان به کومل بود. همه ی دنیا رو ول کرد ولی اونو ولش نکرد. تو سنت های این خونه رو شکوندی، آبروی عشق و عاشقی رو بردی. تو لیاقت دوست داشتن رو نداری. هیچ وقت این رویای تو به سرانجام نمیرسه. تابش گفته باهات عروسی میکنه ولی هرگز باهات ازدواج نمیکنه. اون کسی رو جای فائزه قبول نمیکنه. الینا، مردا هر کاری میکنن. خودت ندیدی مسعود چی کار کرد؟ نازی، نمیخواد انقدر فیلم بازی کنی. وضعیت همه رو با خودت مقایسه نکن.
داداش مسعودم هر کاری که کرده تو این بهونه رو دستش دادی، مجبورش کردی این کارا رو بکنه. بعدم تو فکر کن ازدواجم کردی ولی مطمئن باش که هرگز خوشبخت نمیشی. هر حرفی که داری صبح بگو. الان از اینجا برو. نشنیدی؟ میگم از اینجا برو. چرا شنیدم، ولی صبح دیگه خیلی خیلی دیره تابش. آها، بیشتر از این میخوای آبرو ریزی کنی؟ اومدم حقیقت رو بگم. چه حقیقتی؟ نمیدونم از کجا باید شروع کنم. از جایی که ناخواسته وارد این داستان شدم، یا از اون جایی که به دنیا هم نیومده بودم. زندگی منم یه جورایی به شاه سلیمان مربوط میشه. با شاه سلیمان؟ یعنی چی؟ یعنی این که من میتونستم دختر شاه سلیمان باشم تابش، اما اون به خاطر کمل مامان منو ترک کرد. چه مزخرفیه داری میگی؟ من دختر اون زن بدبختم تابش که همه عمرم توی رنج و ناراحتی دیدمش، توی گریه دیدمش، توی غم دیدمش. من باهات فامیلم تابش. من دختر خاله تو هم، دختر عظما. تو این کارا رو برای چی کردی؟ من نکردم، یه نفر بهم میگفت و منم انجام میدادم. کی میگفت؟ کسی که بزرگم کرد. درست اسمشو بگو. مادر خودت. تابش، پاشو پسرم، پاشو حاضر شو، امروز روز عقدت با ساراست. چرا؟ چرا این کارو کردین؟ چی کار کردم؟ همه یه شب فکر میکردم که با این کارا چی به دست آوردین مامان؟ چی به دست آوردین؟ چی داری میگی؟ من چی کار کردم؟ سارا کیه مامان؟ سارا کیه؟ سارا کیه؟ تو نمیدونی اون کیه؟ پرستار مادر بزرگت دیگه، پس کیه؟ شاهالا بهش بگو زودتر حاضر شه، معلوم نیست چی داره میگه. طاهره، این کارایی که داری میکنی اصلا درست نیستن. یعنی چی؟ این که به فکر خوشبختی پسرم هم کار درستی نیست؟ ازش بپرس. میخواد با اون دختر دغل‌باز زندگی کنه؟ اینجا کی داره دروغ میگه؟ راستشو بهم بگین مامان. کی دروغ میگه؟ خب معلومه زنت داره دروغ میگه، پس کی داره دروغ میگه؟ اگه اون دروغ میگه پس شما چرا نمیگین که سارا کیه؟ چه نسبتی با شما داره هان مادر؟ من خودم میگم. آره، دیگه چقدر میخوای دروغ بگی؟ چرا داری مزخرف میگی؟ من میخواستمت،
اما امروز اون روزیه که بالاخره باید همه چیزو بدونی. من میتونم قسم بخورم این زن همون روزم دروغ میگفت. همون روزی که با شاه سلیمان دعواش شد. این همون زنیه که به خاطر خودش میتونه از همه سوء استفاده کنه. دهن تو ببند دختر. این زن خاله منه. اون منو آورد توی این خونه برای اینکه میخواست به هدفهای خودش برسه. خودش بهم گفت هیچ وقت نذارم حال مادر بزرگ خوب بشه. برای اینکه نتونه حقیقت اون روزو بفهمه. این چه زراییه داری میزنی؟ اون روز چی شده بود طاهره؟ داره دروغ میگه شاهانم. تو چرا میخوای نبش قبر کنی ها؟ الان تو داری دروغ میگی. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. به من میگی دروغگو؟ من دروغگوام؟ فکر میکنی فریبکارم؟ آره. باشه من فریبکارم. به هیچ کدومتون نیازی ندارم، برید از اینجا. به هیچ کدومتون نیاز ندارم، برید از اینجا. برید همتون، برید. فائزه، چرا تو به من دروغ گفتی؟ دارم با تو حرف میزنم. چرا دروغ بهم گفتی؟ تا بهش گوش من کن. نمیخوام به کسی گوش بکنم. نیومدم بدونم که قبلا چی شده بوده. فقط اومدم اینو بدونم که چرا با من همچین کاری کردی. برای اینکه مجبور بودم. اجبار تو از عشق من مهمتر بود؟ از کی میترسی؟ به هم اعتماد نداشتی؟ تو از شاه سلیمان متنفر بودی. برای اینکه من تو رو دوست داشتم تابش نمیخواستم از دستت بدم. اگر که دوستم داشتی انقدر اذیتم نمی کردی. خیلی با اون بد کردی. خیلی بد.
بس کن پسرم، همه چی رو فراموش کن. فراموش کنم؟ همه چی رو فراموش کنم؟ باشه، فراموش میکنم که چه بلایی به سرم اومد. اینم فراموش میکنم که چی به سرم گذشت. ولی تمام این سالایی که مثل یه جنازه ناتوان بودم و زنم و دختر معصومم رو اذیت کردم، هیچ کاری هم نتونستم بکنم. اونو چطوری فراموش بکنم؟ ببین پسرم، شما دوتا برادر روبروی هم نشستین، هرچی میخواین به هم دیگه بگین. اگه مسائل با حرف زدن حل می شدن که خیلی وقت پیش حل شده بودن مادر. تنبیه کن، منو تنبیه هم کن. من به عنوان برادر بزرگترت بهت اجازه میدم که تنبیه هم کنی. اینم میدونم که اگه تو حتی اگه جونم بگیری من نمیتونم قصه هاتو جبران کنم، ولی تنبیه هم کن، منو تنبیه کن. اگه منو تنبیه کنی شاید منو تنبیه کن. من با کسی حرفی ندارم، کسی رو هم نمیخوام تنبیه کنم. عذرخواهی تو هم دیگه نمیخوام. تا تنبیه هم نکنی نمیرم. مانی، منو تنبیه کن، تنبیه هم کن مانی. من مانی نیستم، شاه سلیمانم. برای ما که همیشه مانی میمونی. اون رفت مامان. خوب شد که رفت. مامان این کارو برای چی بود؟ باید به تو هم جواب پس بدم الینا. برو تو اتاقت، اصلا برو خونت. من که میرم مامان، ولی میترسم یه روز همه ترکتون کنن و از این خونه که برای شما هم نیست برن. این خونه فقط برای منه، فقط و فقط برای من. بس کنید مامان، ببخشید و عذرخواهی کنید. عذرخواهی کنم؟ من عذرخواهی کنم؟ طاهره عذرخواهی کنه؟ تعجب میکنم مامان. آخه شما اینقدر مغرورین ولی از زن شاه عالم بودن احساس غرور ندارین. کسی که همه حرفاتون رو چشم بسته گوش میداد، اینقدر بهتون اعتماد داشت، ولی شما باهاش چیکار کردین؟ یه دونه برادرشو ازش دور کردین. فقط هم اون نه، حتی زنشو، حتی بچهشو. اگه شما این کارو نمی کردین فایزه تو همین خونه بزرگ می شد. بعدش با تابش ازدواج می کرد و نیازی به دروغ گفتن نداشت. اگه شاه سلیمان با خواهر من ازدواج می کرد، امروز دختر خواهرم زن تابش می شد. برای چی؟ به خاطر چیزی که اتفاق نیفتاده همه چیو به هم ریختین؟ برای این که وقتی من گفتم شاه سلیمان باید با خواهرم ازدواج کنه باید ازدواج می کرد. پس اینجا قضیه خواهر شما نیست، اینجا قضیه خودخواهی شما، لج شماست. برو خونت، برو خونت. من که میرم، ولی نکنه که کم کم همه ولتون کنن و برن.
ولم کنید، همتون ولم کنید برید. من به کسی نیازی ندارم. همتون از اینجا برید، برید ببینم. تهمت زدن به یه آدمی که شراب میخوره و مست میکنه خیلی راحته. چیزی که از زمان درس و دانشگاه بهش اعتیاد پیدا کردم. خیلی تلاش کردم از دستش خلاص بشم، ولی وقتی که ازش خلاص شدم خیلی دیر شده بود. اونا هم از همین سوء استفاده کردن. فکرشم نمی کردم بعد این همه سال بازم اینطوری روبروی هم بشینیم. اما همه اینا فقط به خاطر کمل عزیزمه. وگرنه من قسم خورده بودم که هیچ وقت بر نگردم. زندگی که من داشتم داداشالم، اگر کسی جای من شخص دیگه ای بود شاید نمیتونست دووم بیاره. ولی بیماری مانی و عشق به فائزه منو زنده نگه داشت. شاید انتقام از آدمی که با همون این کار رو کرد شاید هیچ وقت نباید میکرد. باشه مانی، گذشته ها گذشته. بیا خونه، هممون با هم زندگی میکنیم. نه، من نمیام. چرا نمیایی پسرم؟ آخه اونجا خونه خودته. میدونم خونه خودمه، اونجا زندگی میکردم، ولی الان نمیام. من دارم دیگه به روش خودم زندگی میکنم. آخه تا کی میخوای به روش خودت زندگی کنی مانی؟ بیا بریم خونه. دخترم فائزه، این از بچگیش همینطوری لجبازه، معلوم نیست که لجبازیشو میذاره کنار. بیا دخترم، بیا بریم خونه. آخه فائزه هیچ جا نمیاد. منم همینجا میمونم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این کتابو بعد این همه سال دوباره دارم میخونم. اگه میمردم نصفه میموند. من فکر کردم کمله. البته کمل 2 تا اسم داره. گفتم اگه اسم دیگه‌ش هم شنیدی فکر نکنی اینم مخفی کرده. بشین. خیلی از شما متنفر بودم، خیلی زیاد. همه عمرم نمیخواستم هیچ وقت ببینمتون. یه بارم مادر بزرگ گفت که من عین شما هستم. خیلی عصبانی شده بود. فکر میکردم که این وضعی که خونمون داره همش تقصیر شماست.
ولی اصل تقصیر گردن یکی دیگه. مقصر فقط زمان بود. اگه اون زمان هم با عقلم تصمیم می گرفتم شاید این اتفاقا نمی افتادن. همه ی زندگیم به شما شک داشتم. فکر میکردم آدم بدی هستی. اگه ممکنه پس اگه میشه منو ببخشی. تو اشتباه نکردی. اشتباه هم نمی کنی. تو واقعا مثل خودمی، رو راست و با عشق و ایمان. به همه عشق می‌ورزی و از همه طلب عشق میکنی. منو میبخشی عزیزم؟ آره، بخشیدم. تو هم دیگه همه رو ببخش. بیا نازی. بابا این نازیه، اومده ببینتتون. در موردتون شنیده بودم، ولی وقتی حقیقت رو فهمیدم خیلی ناراحت شدم. هممون اشتباه میکردیم. یه شماره بهتون بدم، شماره شوهرمه. لطفاً با اون صحبت کنین. ممکنه وقتی باهاش حرف بزنین یکم عقلش سر جاش بیاد. دارین میخندین؟ من دارم خیلی جدی بهتون میگم. الان بینمون یه کدورتی شده، ولی مطمئنم اگه شما باهاش حرف بزنین عقلش سر جاش میاد. راحت بگیر بشین و همه چی رو برام تعریف کن. چشم. بشین. سلام بابا. زنده باشی دخترم. بیا بشین. بشین. بشین پسرم. بیا اینجا. همه این کارهایی که من داشتم میکردم فقط به خاطر تو بود. من که تقریبا عمرمو کردم تموم شده، ولی نمیدونم چرا هرچی تلاش کردم همه چی بر علیه خودم شد. من هیچی نمیخوام بابا. من فقط میخوام که هممون با هم توی یه خونه زندگی کنیم. برام فرقی نداره که خونم بزرگ باشه یا کوچیک، فقط در حدی باشه که احساس تنهایی نکنم.
همه چی رو نابود کردی. الان چرا اومدی؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. نمیدونی چقدر دارم احساس سنگینی میکنم، چقدر پریشونم و حتی نمیتونم راحت بخوابم. برای چی با من این کارو کردی؟ چرا زندگیمو نابود کردی؟ چرا ازم استفاده کردی؟ چرا؟ من نمیخواستم همچین کاری کنم. به جای خواهرم باید عروس میشدی. تو هم عین خواهرم هستی. فقط خواستم که توی این خونه زندگی خوب داشته باشی. هم گفتم شاید یکم از قصه‌هات کم بشه. خیلی زن خودخواهی است. برای اینکه درد خودتو کم کنی، آرامش داشته باشی، از من استفاده کردی. من فقط داشتم انتقامه. مادرتو میگرفتم، چرا نمیفهمی؟ تو این انتقام فقط آسیب زدی. یه مدل از انتقامم اینه که همه چی رو به خدا واگذار کنی. چرا من قسمتی از این انتقام شدم؟ چرا؟ آفرین به تو. داری به من تهمت میزنی، ولی من همه این کارا رو فقط و فقط به خاطر خودت کردم. تو یه زن مجرم و سنگ دل و ظالمی. تو به حق تک تک ما ظلم کردی. کاریو که فکر کردم درسته کردم. سعی کردی همه رو از مادر بزرگ دور کنی، ولی حالا ببین چی داره به سرت میاد. دیگه همه یه عمرت باید تنها باشی. نفرینت کردم. خودم هم هیچ وقت نمیام پیشت. دارم میرم. باشه. برو. تو هم بذار برو. برو. میتونم تنها زندگی کنم. من میتونم تنها زندگی کنم، به تو نیاز ندارم. تو هم برو. از اینجا برو. الو؟ الو مسعود. باز چی شده؟ بگو. مسعود میخواستم یه چیزی بهت بگم، چیزی که تا امروز هیچ وقت نگفتم. متوجه نمیشم، واضح بگو ببینم چی میگی. مسعود من میخوام ازت عذرخواهی کنم به خاطر همه اون اشتباهاتی که از روی حماقت و خودخواهیم کرده بودم. نازی لطفاً، من دیگه نمیتونم کاری برات بکنم. الانم بهتره این اشک تمساح ریختن رو تمومش کنی، خواهش میکنم. مسعود این اشک تمساح نیست. من تا امروز هیچ وقت متوجه نبودم. امروز که متوجه شدم خودم دارم ازت عذرخواهی میکنم. من از اشتباهم شرمندم. تو میای دنبالم ببری. ببین اگه فکر کردی هیچ تغییری تو رفتارم نشده، همون کاری رو کن که دوست داری. خیلی خب باشه، بسه. گوشی رو قطع کن، دارم میام. بیا پسرم. تابش بیا اینجا. تابش
کجا بودی؟ کی منو ول کردی؟ کی منو ول کردی؟ من به کسی نیاز ندارم. تو بلند میکنی، تو بلند میکنی میری. من جایی نمیرم، همینجا پیش خودتونم. تو بلند میکنی میری، بلند میکنی میری، بلند میکنی میری. بلند نکن، پاشو بلند نکن، پاشو بلند نکن. تا بهش بلند نکن، بلند طاهره نکن، بلند نکن. طاهره عالم اینو ولش کن. نه، بلند نکن، ولش کن. بلند ولش کن. بلند نکن. طاهره تابش، طاهره تابش، تابش، آروم باش. تابش، بریم رضا جان، بریم. تابش، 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 تابش. بلند نکن پسرم، بلند نکن. تابش، تابش نرو، بلند نکن. تابش بلند نکن، تابش بلند نکن. تابش بلند نکن. दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं, तू हो जा किसे होर दा है होना नहीं. एक बारी हथ साडा फड़ ले तू जानिया, ए हथ ऐसा छड़ना नहीं. तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते बुआ गोल में सजना. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.